سلام بر تمام افغانای عزیز، افغانایی که به خصوص در ایتالیا زندگی میکنید و بر زبان ایتالیایی مشکل دارین. گرفتن لایسنس ایتالیایی اگر برای شما ناممکن به نظر میرسه، شما در امبریج کویک پتنت هم مراجعه بکنین. چیز ناممکنه براتان ممکن میسازه. دقیق مثل که بر خود ما گرفتن لایسنس و کامیاب شدن در امتحان تئوری یک چیز ناممکن بود و خدا را شکر ما فولی روزه به دست آوردم با تلاش امبریج کویک پتنت. از افغانایی که در ایتالیا هستن و خواهان گرفتن لایسنس دریوری هستن، شما یک بار مراجعه بکنید در امبریج کویک پتنت. من خودم در ابتدا وقتی که اشتراک کردم در حدود 2 هفته در صنف هیچ چیز در ذهنم نمیگشت و تا 2 هفته فکر میکردم که امکان نداره ما چیز یاد بگیرم، چرا که کسایی که اینجا اشتراک میکنن باید به 3 زبان دیگه بلدیت داشته باشن که زبان اردو است، انگلیسی و یا هم آلمانی. چون سوالاتی که برای ایتالیایی است برای شما خط به خط جمله به جمله ترجمه میشه به 3 زبان دیگه. 3 صنف داره، یک صنفش اردو است، آلمانی است و انگلیسی است. اگر شما بر هیچ 3 زبان بلدیت دارین، در یک از این صنفایش اشتراک بکنین. صنفایش آنلاین است، شما در هر شهری که زندگی میکنین میتونین به طور آنلاین در صنفایش اشتراک بکنین. یگانه استادی رو ما پیدا کردم، هیچ کس برام معرفی نکرده بود، از طریق یوتیوب پیدا کردم، همراهش تماس گرفتم، ما اشتراک کردم و هنوز از نزدیک ندیدیمش، فقط آنلاین درس خواندم پیشش. و یگانه استادی است که شما را تا آخرین مرحله، تا روز امتحان، تا گرفتن لایسنس همکاریتان میکنه، زحمت بی نهایت میکشه، آنقدر زحمتی که یعنی انسان توقع نمی داشته باشه، بالاتر از توقعیتان براتون زحمت میکشه. ما باور نمیشد که بتونیم یک روز فولی روزه به دست بیارم. و از شما هم تقاضا میکنم اگر خواهان گرفتن لایسنس هستین و میخواین کامیاب شوین در ایتالیا، چیز ناممکن است، اما امبریج کویک پتنت ایره براتون بسیار زیاد ساده میسازه.